سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم با همدیگه به 5 ماده غذایی اشاره بکنیم که برای محافظت از پروستات بسیار ضروری است. با افزایش مصرف غذاهای ضد التهاب و آنتی اکسیدان‌ها میتونید به حفظ سلامت پروستات خودتون کمک شایانی بکنید. خبر خوب اینه که اگه نگران پروستات هستید، آنچه که میخورید میتونه تفاوت زیادی رو در بدن ایجاد بکنه. دکتر میچل سوکولوف، رئیس بخش اورولوژی و پروفسور دانشگاه پزشکی دانشگاه ماساچوست در این باره میگوید شواهد قوی زیادی وجود داره که تغذیه خوب و سبک زندگی فعال میتونه احتمال سرطان پروستات رو کاهش داده و پیشرفت اون رو کند بکنه. مسلماً با چند تغییر طبقه بندی شده میتونید در رژیم غذایی خود تغییرات شگرفی ایجاد بکنید و در سلامت کل و همچنین سلامت پروستات نتیجه آن را ببینید. مسلماً آنچه که میخورید به طور بالقوه میتونه به سلامت پروستات آسیب بزنه. به عنوان مثال غذاهایی که میخواهید از آن اجتناب بکنید یا به روش‌های مختلف از پروستات حفاظت بکنید، غذاهایی وجود دارند که باید از مصرف اون اجتناب بکنید. همینطور غذاهای سرشار از سبزیجات سبز رنگ، کم قند و شکر، استفاده بیشتر کربوهیدرات ها و استفاده کمتر از پروتئین های حیوانی کمک شایانی در این راستا میکنه. همچنین با بهره‌گیری از مزایای سلامتی و استفاده از لوبیا، آجیل، سویا و ماهی‌های خاص توصیه شده. همینطور بهترین رژیم غذایی توسط محققان بررسی شده و نوع رژیم غذایی مدیترانه به عنوان بهترین رژیم غذایی برای کنترل پروستات شناخته شد. تحقیقاتی که در دانشکده بهداشت عمومی هاروارد انجام شد بدین نتیجه رسیدن که چرب و غذاهای فراوردی شده و گوشت قرمز صدمات زیادی به پروستات میزنه و همچنین این نوع غذاها میتونه مقاومت به انسولین رو هم بیشتر کنه. مسلماً در این حالت التهاب در بدن افزایش یافته و خطر قلبی عروقی رو بیشتر میکنه. همینطور چاقی یک عامل خطرناک در جهت پیشرفت پروستات میباشه. در اینجا نگاهی به 5 غذای برتر برای داشتن پروستات سالم میاندازیم. اولیش سبزیجات چیلی پایی هست. این دسته از سبزیجات شامل موادی مانند کلم پیچ، گل کلم و کلم بروکسله. سبزیجات چیلی پایی سرشار از آنتی اکسیدان‌ها، ویتامین‌ها، مواد معدنی و مواد شیمیایی گیاهی هستند. کلم بروکلی که اغلب به عنوان غذای فوق‌العاده برای پروستات شناخته میشه، حاوی گلوکورآفانینه، یک ماده شیمیایی گیاهی که محققان دریافتن این مواد به طور بالقوه رشد سلول‌های سرطانی رو هدف قرار داده و از تکثیر اونها جلوگیری میکنه. همینطور مطالعات نشان داد که خوردن سبزیجات چیلی پایی میتونه التهاب رو هم کاهش بده که این خود نیز ارتباط مستقیمی به سرطان پروستات داره. گروه دوم توت‌ها هستند. استرس اکسیداتیو عاملی است که محققان از آن به عنوان آسیب افزایشی هم نام بردند که در طول سالیان متمادی ایجاد میشه. در واقع عامل ایجاد این مشکل رادیکال های آزاد هستند که منشأ جانبی سمی متابولیسم میشوند. هنگامی که رادیکال های آزاد کنترل دی ان ای رو در دست میگیرند، با نابود کردن الکترون ها و بدن به عضوهای مختلف بدن آسیب وارد میکنند و باعث آسیب اکسیداتیو به سلول ها میشن که سلول ها نمیتونن به درستی در بدن تکثیر بشن و به طور بالقوه منجر به تغییرات سرطانی در سلول ها میشه. آنتی اکسیدان ها به خنثی کردن و حذف رادیکال های آزاد از بدن هم کمک میکنه. توت ها منبع خوبی هستند، به ویژه توت فرنگی، شاتوت، زغال اخته و تمش. این میوه ها آنتی اکسیدان های قدرتمندی به نام آنتوسیانین هم دارند. این میوه ها دارای آنتی اکسیدهای قدرتمندی به نام آنتوسیانین هستند. گروه بعدی ماهی ها هستند. برخی از ماهی ها، به ویژه ماهی های آبهای سرد مانند سالمون، ساردین و قزلالا، چربی های خوبی دارند که مانند چربی های حیوانی اشباع شده مانند چربی گوشت گاو باعث التهاب نمیشن.
در چند سال گذشته محققان شروع به مشاهده التهاب در پروستات به عنوان یک وضعیت خطرناک کردند که میتونه ابتلا به سرطان رو کاهش بده. جالب اینجاست که همه ماهی‌ها دارای خواص یکسان نیستند. مطالعه‌ای که توسط محققان دانشگاه هاروارد بر روی ماهی‌های مختلف انجام شد، نشان داد که رابطه بین رژیم غذایی و التهاب ارتباط مستقیمی وجود داره و مصرف کردن کنسرو ماهی تن، میگو، خرچنگ ماهی، گوش ماهی و سایر موارد ماهی‌ها نسبت به ماهی‌های گوشت تیره مانند قزل‌آلا یا ماهی قرمز باعث التهاب بیشتری می‌شوند. مسلماً اگر علاقه به ماهی ندارید میتونید یک پروتئین گیاهی رو جانشین آن بکنید. در یک مطالعه‌ای که بر روی 4577 نفر مرد مبتلا به سرطان پروستات انجام شد، این آزمایش طی یک دوره 24 ساله مورد بررسی قرار گرفت و نتیجه این آزمایش ثابت کرد که شرکت کنندگانی که چربی حیوانی رو با جایگزین کردن کمتر در معرض خطر ناشی از سرطان بودند. گروه بعدی گوجه فرنگی ها هستند. گوجه فرنگی یکی از مواد غذایی است که برای مدت طولانی مورد توجه محققان سرطان پروستات بوده و دلیل اون به علت وجود لیکوپین هست که یکی از آنتی اکسیدان های قویه که در دیواره سلولی گوجه فرنگی یافت میشه. فرایند پخت و پز باعث سوس شدن پیوند این مواد میشه و دسترسی بدن به آنتی اکسیدان و ارسال اون به پروستات رو آسون تر میکنه. یک محقق در این مورد اظهار کرد وقتی مردی رژیم غذایی سرشار از لیکوپین میخوره، به دلایلی سطح لیکوپین در پروستات بالا میره. مصرف آب گوجه فرنگی و سس گوجه فرنگی میتونه به بدن ما کمک بکنه تا بهترین استفاده رو از این مواد فوق‌العاده داشته باشیم و یکی از بهترین راه‌های جذب لیکوپین به بدن اینه که گوجه فرنگی خود را در روغن زیتون بپزید، زیرا از این طریق به بدن کمک میکنید که لیکوپین بیشتری رو از گوجه فرنگی دریافت بکنه. مورد بعدی قهوه و چای هست. ممکنه در مورد چای سبز به عنوان منبع آنتی اکسیدهایی مانند کاتچین ها شنیده باشید. در مورد چای سبز به عنوان یک منبع قوی آنتی اکسیدان ها اشاره شده. موادی که در چای سبز وجود داره به نام کاتچین خاصیت ضد سرطانی و ضد جهش‌زا داره. همینطور در یک بررسی سیستماتیک از مطالعات متعدد منتشر شده ثابت کرده که مردانی که 7 فنجان چای سبز در روز می نوشند خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش دادند. شاید بیشتر تعجب کنید که محققان قهوه رو در این لیست جای دادند. آنها میگویند که تأثیر قهوه بر روی پروستات و مطالعاتی که انجام شده ثابت کرده که نوشیدن منظم قهوه یک یا 2 فنجان در روز میتونه به پیشگیری از سرطان پروستات کمک بکنه. قهوه و چای بخش مهمی رو در این موضوع ارائه میدند. همینطور مهمه که به این موضوع دقت کنید که مصرف قند و شکر خود را در مورد مصرف قهوه و چای باید کاهش بدید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در رابطه با استفاده از این مواد غذایی برای ما بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.